بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحامد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ونفخت فيه من روحي. صدق الله العلي العظيم. یک صلوات بخوانید محمد و یک دفعه دیگر باید پروردگار عالم را شکر ادا کنیم که خدا و زندگی داد، نفس داد، وقت داد که اومدی یک روز دیگر روزه را گرفتی. خدا را شکر، خدا را هزار بار شکر که پروردگار عالم دستهای از ما را گرفت. درون علم عرفان یک بحثی هست، اون مگه اصطلاح مجذوب. یک است جاذب، یک است چی؟ مجذوب. جاذب اسم فاعل، مجذوب اسم مفعول. زمین که است گریویتی داره دیگه نه؟ زمین مگه جاذب موشمو که مجذوب گریویتی زمین میشی، موشی مفعول، یعنی میشی مجذوب. درون علم عرفان یکی از راههایی که بزرگان طرفش توجه میده و ایه که انسان درون بسیار شارت مدت، کم مدت انسان در خدا برسه. یعنی در دیگر الفاظ خدا خودشی یک نظر خاص برای بعضی همونه در یک شبه و در یک هفته در یک ماه تبدیل میشنه، لیکن فقط همون ابیلیتی خود انسان اظهارش کنه. ممکنه در میدان عمل ما ابیلیتی اظهارش نکنه، لیکن در درون خود انسان ابیلیتی خود اظهار کنه. خدا بینگرنه که این بنده از ما آماده و پذیرش معرف بلند است، خدا شرا مجذوب از خود قرار میده، مجذوب از خود قرار میده. یک بنده خدا بود در نجف که طلبه بود، کنزین بود، درس یاد نمیگرفت، درس یاد نمیگرفت. برهم ما داستان ما قصه کردم، شروع شد که مفهوم رفته بودی. عربی گریمرشی به انتها سخته، به انتها تفسته. مو درس میخوانی در زبان عربی، یک است سبجکت، یک است ورب، یک است آبجکت. ठीक है, ये उनका डायरेक्ट या तो इंग्लिश में पैसिव एंड एक्टिव एंड पैसिव वॉइस, डायरेक्ट इनडायरेक्ट हम बशीरा के फाइल बस वर्ब अज़बार मुशा ऑब्जेक्ट. मतलब he is beating फुलानी, he के इस्तेमाल मुशा फाइल सब्जेक्ट चुत, eating beating के इस्तेमाल मिज़ना दरो शिरा वर्ब दिगर verb continue, continuous tense की मिशी. him के इस्तेमाल object. इन्हें कैसे तफ़सील मोमनी की he has beaten. मुझे ये आना मनी इंग्लिश आप शुरू में ज़्यादा है तस्वीर. he has beaten उठा मुखोर करो. फ़ाइल व इज़हारी ना मनी की मुगता है. ये तक मामूल के यासीर is reading. हाँ यासी तरह कैसे तरह मेखाना ये तो मुझे मसलन he has written मसलन कर read that मुझे kan read मुझे दोबारा कर زمان يربي مثل تقوم وقفت ضرب زيد أمرا زيد أمر
اما تا زید فاعل ضربه منی شکسته ور و امرن کسته مفعول باشه. این در زمانی که مو فعل مجهول این دایرکت میشد یا پسیو وایس میشد. ما گفت که ضرب زیدون ضرب خود دقیق باش که ضرب زیدون امرن فاعل و object. این چیکار میکنه در زبان عربی؟ میگه که ضرب امرون زید غیر موجود است. نظام عربی یعنی گرامر خدای ما شروع کنم نمیفهمم این مصیبت زید از کجا رفت؟ میگه ضرب زید امرن ضرب یاسر احمدن مشون کسته ضرب احمدن این ما نمیفهمم چی میشه. رفتم که بی ماشین سلام علیها بی اکتیپیسی فنام کومیز نیز زیدون کجا شده از وسط یاد نمیگرفتی توجه دادی به بی ماشین سلام علیها وزوان آهسته آهسته البته مهنت بسیار هارد ورک کردی فهمیدیم که بعض اوقات عرب‌ها در هر زبان می‌تره که فاعل بعض اوقات بعد آدم است فاعل اظهارش نمونه. مثل چی؟ مثل که یزید امام حسین که شهید کرد در سرزمین کربلا توسط شیعه چی میگه؟ قد قتل حسین مظلوما. بابا اینجی کی قتل کشید؟ اصلا چه تو بوده؟ قتل شیم الشمرو حسینا. از پس که شمر بعد از زبان عربی فاعل منفور شدن خب اونم عرب‌ها که از ما بین پوش می‌کنن. یک گرامر دیگه خوشگله ماشین رو دارم خوش کنیم. من بعض وقت ملاحظه شروع کردم. این می‌خوایم که انسان بعض اوقات مجذوب خدا باشه. یک بنده خدایی داستان می‌خواستم بگم. یک بنده خدا در نجف بود، طلبه بود. درس یاد نمی‌گرفت. ساده بود. دل پاک داشت. مخلص بود. ایرا دیگه طلبه هاش مزاح چی اونونه. دیگه بعضی من گروه بعضی از ساده. اشاره از که زیاد کار می‌کنه. یک گروه من یک سنجر درجه رو اون کار کنم. بخشی از سیدی رو اون کار کنم. سیدی که است اون آدمی ساده دیده. برای کار کنم. خوش کسته نه. البته خود جواب نمیشه. این بیچاره ساده بود. این خبرشی بود منی یخیام بود. دیگه گفت اگر میخوایی خدا برای تو کرم کنه و امام علی علیه السلام برای تو کرم کنه دمنی عالم است قدیمی دمنی مدرسه امام اسمه مستقلان حوزه ده امو سنجی و برد دمنی آوخف بیندست سوبیگاه بس از امام بیخه این بیشاره ساده بود رفت سوبیگاه منی آوخف را اندخت یا علی بس میگه ما میخون زیلی بعد از اینکه منی آوندخت امام علی یک خاص توجه کرد و او بسیار یک طلبه یا از وقت یک عالم بسیار دانا شد. از وقت درس خارج می‌آمد انسان از وقت مغرور نشد. هی که استاد سوال می‌کرد یا ابجکشن. استاد سوال کی گپ می‌زد یا ابجکشن می‌کرد. لی درس خارج می‌داره. ابجکشن آخری استاد که کاشف آیت الله ایرمان گیر کرد گفتیش بیا. زیادی وقت سوالات منی ابجکشن منی اعتراضات منی این دیگه کم سر بیشتر ساده بود. د گوشی گفت استاد گفت امو علی علیه السلام که د گوشی است بسم الله یاد داده امو علی مرا پورا الحمد یاد داده خیال کنی مواظب باش. لذا د من علم عرفان بعض اوقات از من میگه یک انسان این ترقی نمونه مسائل عرفان و مسائل معرفت الهی و مسائل هدایت خدا ای درست شب و سر صدر نمیشه. استاد علی که ما بارها گفتم در خدمت عزیزان موقع آقای سید کاظمی یک زمان آقای علی مشهور دیگه بسیار عجیب آدم است. از علما از استادان بسیار زیاد داستانها خبره. مو خانه‌اش تقریبا یک روز یک جمعه تیم است.
اون چې یې نقطه راځي دوستي بوری باید مجذوب شدیم. خدا یهود نظر کنه سدلی باید نظر کنه یقین که شو انسان تبدیل میشه. ممکنه در یک شو این شو مبور در کمره بیشنو در اتاق تنها که خدایا بس دیگر تو دست از بر بیگر تو چشم بصیرت از بر باز تو قلب چین قلبی از بر باز ما دنیا را که مردم میگردن چیه و دنیا را که اولیاء عرفا بزرگا علما میگردن اون چی است. دیدی از شما که دیدی علما فرق کنه دنیا را. علامه طباطبایی بزرگوار سیور که میگردید گریه مکرد و سیور که میگردیش کم بیاد نماید خدا اکبر شیرین نیه چیه عرب کشی رو خورن لیکن علامه سیور که میگرده گریه مرد شرم گریه منی یا علامه منی زیما جلوه خدا را میگرد خوبصورتی خدا را میگرد سیور دیگه کوئی علامه هم تفسیر المیزان 3 دفعه قومات خواند نمیتونست 3 دفعه 4 دفعه بترا نمیتونست فیل شد دوباره رفت دهقان شروع کشتکاری شروع کرد آخری اماد نه هارد ورک کرد از خدا متوسل شد خدا مجذوب کرد چرا وشد کی علامه وقت درجه اماد خود قاضی طباطبایی رحمت الله علیه در قبرستان وادی السلام قاضی طباطبایی است مدرسه شمس خبر شمس به انتها بزرگوار به انتها تمام عرفای اسمو کی امده سلسله اکثر شی از قاضی طباطبایی قاضی طباطبایی خوب المینان میخواستم چی بگم به خاطر عظیم و معززان من برادران من که آیه شریفه کی خواندم و نفخت فیه من روحی که خداوند متعال وقتی پیکر انسان ها را درست کرد خاک انسان ها را درست کرد قالب انسان ها را وقتی درست کرد از بعد چی گفت و نفخت فیه من روحی روح اسقط در منیز پیکر انسان دمید اندخ یعنی معنیش است که منیز شما یک قسم یکی از جلوه های روح پروردگار اعلی است قدر کریم است قدر بزرگ است این اول نشتوی تقریر این قدر بزرگ از بعد ما یک کی نابود کنی بگید موضوع چی بود گناه خود بدبخت بود خود از بین کست مقیم مقام خود کست حفظ نمیتنی انسان کاروبار کی شروع مونه کاروبار کی مونه باید تمام جوانی بھی کار باید توخ کنه که ما این کاروبار کی شروع کنم نه باید کاروبار ما نیش دیفالت شروع یا ما ورشکست شروع یا شکست کنم یا کاروبار از گیر مگوره مثلا یک چیکدار است یک بیلدر وقتی ما هم در مختلف بیلدران کشتار منو و شما کی بیلدر است چیکار کنیم تو خواهم شما بر یک خانه را که میخوای چیکا دیگری باید ما بفهمم که ما در دا کارگر میدم این دا کارگر چه از ما روزانه میخوایم سامان ما باید حساب شی بیزنم اولیر ما باید حساب شی بیزنم تمام پیپر حساب شی بیزنم از اون بعد ما رو نفرمون که اینی بیلدینگ را ما از تو مثلا $2 $3 چیکا میکنم و الا در حساب نزد ممکن $2 را که او چیکا شی گرفته ممکن او $3 پرش گفته از بعد نقصان انسان باید امو مینتین کی میخواید بیره کاروبار خورا او رو باید تمام جوانب شیره تمام اطراف باید توخ کنه صحیح ہے نا انسان مقام سے میتره بزرگی انسان میتره باید خود مینتین بیره بسیاری از انسان ها دوستار رشته دار ها رو ما میشناسیم که در کویچه مذهبی بود در کویچه خدایی بود در استرالیا مات بدبخت شد بی خدا شد بعضی از افرادها در اونچی گناهکار بود اونچی غیر مذهبی بود اینچی که ما چی شده خدایی شد توجه ده این زندگی مثلا آخرشی ما شما رسمون سوال از کم سوال من که آخرشی در منی استرالیا که مششته آخرش چی میشه مثلا ما صاحب دادن گاڑی لگزری میشم دادن
یا کسی دیگه که شما خانه دارین هم خانه که دوستان تاون از ناسته ما رفتم که تقریبا 5 ایکر 2 ایکر خانه آخرش ماوجه خود چیکار رفتی لول میدی خود میز خانه فوتبال بازی می‌نشی آخرش کار دیوالا خود می‌مونی آخرش چی البته معنی اینه که سوار شروع کنیم میشه دیسپلی دیسپلیش تا کار نکنیم که مولا صاحب مولا علی محمد مور بیکار نه اما دایرکشن دیگه از مخوشیه اونو مهمه دایرکشن ما که کدام نو تینکینگ زندگی مونه اون مهمه یک دفعه ما منی گاڑی شستم نشنه که وہ بر میگنی مانج منی لگژری گاڑی شستم من مو آجا گاڑی کنه خوش منی گاڑی شسته در مورد نه منی گاڑی پیشی منی لگژری گاڑی پیشی او تو از خدا دور نکنه یک وقت از گرفتو گرفته شد دیگه از دان تو خون جاری نشنه تو در تنشن مبتلا نشنی دیگه دنیا گرفت دایرکشن فهم علماء ازمو عبادت چی کمتر بود عبادت کم میکرد لیکن کیفیت کوالیتیش بسیار زیاد خوب بود کوانتیتی معیار نیه ما برها گفتم کوانتیتی معیار نیه کوالیتی کیفیت چطور ما خدا را یاد کنیم ممکنه ما یک نفر در 10 منیت که نمازی مغرب میخوانه یک نفر 2 منیت یا 4 منیت نماز مغرب میخوانه لیکن با کیفیت است اساسا ایمان باید این رو مینتین بینیم کرامت خورا و نفخت فیه من روی لیکن شما مینتین نیست تو کجا شما هم نمون خود میگم انسان کسته در گناه کسته مبتلا میشه و خود خورا بدبخت کسته شما تو که اون رو کشا گفتم انسانی گناهکاری بدبخت پس گیر از کی وقت اول درست گیری خوبان در روز قیامت از اون بعد رو گیری بدا سیمنا از این آرزو گروه که ناامید میشه دیسپوینت میشه انگلیس رو قیده رو ترک کنید دیسپوینت میشه او چی میگه درو آلی مامون بیر شیطان شیطان صاحب در دنیا تو مرا گمراه کردی تو مرا از بین بردی تو مرا نابود کردی تو مرا ذلیل کردی تو مرا خاک بسر کردی شیطان چی میگه شیطان میگه چرا که بار در خود از نمیزنی شیطان میگه که ما خود کار نکردیم چی میگه فلا تلومونی ولومکم انفسکم مرا ملامت نکن خود ملامت کن خود بگی که خاک سر اسپور کن دختون نه ما خاک سر اسپور کسا کردیم ما فقط چکار کردیم وسوسه کردیم ما فقط این گفتم که در فلان جایی که در رئیستی یک نامحرم دختر در مورد یک برهنه دختر در مورد خالی تو گفتم مولا دختر نگوی تو کسی که فشار دادم پریشر دادم که تو بود پریشر فورس کرده باشه که تو توف کو دختر را یا اون ناموس را یا مثلا ببخشی در اتاق که تنها ششته موبایل رو که در دیسپلی دیگه موبایل قاطی شد قسم بری جوان ها قسم نیه در اتاق سایت هم که اینجی فیلتر نیه لاک نیه و شیطان واسه همین زمینه زیر انسان از بعد باز بگی اونجی که سایت های غلط غیرشتر نیره که تو کدی از بعد شیطان بگی تو کدی که مارا خود تو اختر این روز مکن اکتار است شیطان بگه ما نه تو خالی وسوسه داشتم که در گوگل بر سرچ کن خود تو سرچ کردی نه خونای تو خود از بعد روی 2000 سایت واش شد چی نقصانات دنیوی داره و سایت های غلط بجای تو مانا شیطان میگه که فلا تلومونی ولومکم انفسکم ما خلاصا ما هیچ کار نکردم تو خود لبی پرتگان مثلا در رفت قرار ساده کردی ما خالی تو حق بول دادم جا کردم رافتی که دماغ و که صرف و فریدی ما دیگه کار نکردم ما یک عکس را یک فوتو را نشون دادم خودتو توخ کردی عزیزان من شما جوان هستید چون جوان ها اکثر
اکثر جوان استیشن جوان است اگر از آن طرف توجه ندادیم یک نفر یک جوان معنی شما از گناه تنگ نبود بس دیگه لیکن نمیشد بعضی وقت مثل من گاوا مود گناههای بزی فیلمهای غیر شرعی مبتلا هستیم یک عادت نشه حتی بعضی که ازدواج هم کنند بعضی هم که زندگی مرض مبتلا بعضی مبتلا میشن به خاطر چی او به خاطر اینکه یار جوان است این بنده خدا که جوان کنه عارف ملاقات کرد و گفت ما اینی درس کنم ما شاگردی ما مثلا شاگرد ما شاگردی و شاگردی خیلی قبول کنیم این گفت چی کنم چند روزی که سیکس بیا پوری طرف جنگل از جنگل کی رئیس شد طرف از توجه کنیم رئیس شد از تستی دیدیم در خیلی ریزه مایا باید مثلا مومی بوجینده کا مایا ریزه گفتم نه کنده کن این کس تو کند شد بسیار به آسانی کنده شد پیش رفت عارف ای استاد ای عالم ای جوان که اون درختی کچر همی نمیدارم گفتن برو کنده کن نمیشد تو کوشش بکن کنم درختی لوب بسیار موچه اون دیگه زور میشن دیگه چه زور تموم شد عزیزم جوانی نمیتونه گناه نمیتونه اگر یک گناه را طرفش توجه ندادی حضرت هزار مرتبه ما باید میگیم گناه اینی گناه ازگیر ختم نمیشه معنی یک درخت او که ریزه پوده هسته ریزه پلانت هسته تو میتونی شیره لیکن اگر سخت شد معنی یک درخت کلام باید چیکار کنی اونچه اره کدیم و اره زبان از بین رفته کمار تو گوشم شده تویش خبر نیی تو از بین رفته عزیزانی من برادرانم لذا این رو باید توجه بدیم قرآن چی میگه از جواب شیطان علاقا یک صلوات بخوان محمد و دویمه چیزی که بعد از شیطان ناامید میشن و این یاد چی باشه بعضیا کسته که طرف شیطان مایه در عالم قیامت و محشر اون چی میگه او امیر میگه ما شیطان به جوابش میگه الا ان دعوتكم فاستجبتم لي ما تو فقط دعوت به گناه دادم خود تو قبول کردی گناه این قرآن داره این بنده خدا گناهکار ناامید میشه مورد دنبال رسولان از کی مورد فرشتگان میگه اون فراق خوبا مورد دعوت قبول نکرد بدا قبول نکرد شیطان هم دستر نزد شمایی که مسئول هستین ریسپانسیبل هستین و یک ذمه‌داری برای گردن شما انداخته از خدا بخواید توجه کنید از خدا بخواید که عذاب از ما را کم کنه نه بخواید که پورا عذاب را ختم کنه بلکه عذاب را کسته یک روز ولی کم کنه یک روز ولی وقال الذين في النار هم بمسؤول كما شكنجم لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب يوما ده یک روز عذاب کسته یک روز فرشتگان هم کسته میگه او ماسک سوال میگه فرشته ها از یه سوال میگه میگه چند سال عمر داری؟ میگه 76 سال 76 انا 76 میشه یک صلوات بخوان محمد و آله خوش کننده اگر خوش محمد کسته جلجل کی شور بخونی گاڑی کو کی خرید کی خود را که ما بخوام که درو مطلب بس با اگر شما رو تو کرده تفصیل از ما کس ممکنه دنبال کنه و آقای مسئول کراتی بزرگ فارم و اول داویش کست آل روزه بیشتر گوشا و چیم و تمام کار میکنه آخرات کست فقط چیمه گوش کار نمیده از اون بهتره که ما شما رو اینو فهمید دیگه بهتره که بره بکنم میگه چند سال عمر کردی؟ چند سال؟ از این گناهکار فرشته ها سوال میکنه میگه ما 76 سال میگه خوب
از 76 سال تو زندگی کردی، یک روز طرف خدا آمدی، یک روز طرف نماز آمدی، یک روز به طرف عبادات پروردگار اعظم آمدی یا نه؟ بس امروز هم ممکن نقول نه. تجزیه عذاب مبتلا باش. 76 سال تو یک لحظه هم طرف خدا توجه ندادی. تازه بس خدا چی میگه؟ که بعد از اینکه فرشتگان اینا را اعلام میده، آخرین امید انسان ها خدای رحمان است. میگه ای خدا تو طرف از توجه کو. خدای مهربان. خدا چی میگه؟ میگه ها ما اگر تو خالق گناه میکنی طرف توجه میدادم. تو امانی بندگان خوب از من مسخره کردی. اونهایی که دعا میخوان، اونهایی که قرآن میخوان، اونهایی که کارهای خیر پیش بود، اونها چی میگفتیم؟ اونا دیونه یا چه مزایقه نداره. ایده بعضی آتی، اونی فیسبوک ما اونی سوشل میڈیا، میگه این مذهبیت دیونه شده. اینا دنیا را اینا دینا مزنا دیونه یا. اینا دیونه یا. خدا میگه تو چون که تمسخر کردی، مذاق از اینا را اڑاو کردی، یعنی مذاق کردی، بهترامی کردی بندگانی از مرا، لذا ما امروز عذاب تو را نمیبخشیم. عذاب تو از خاطر گناههای شخصی تو بود، ما مبخشیم. لذا عزیزان من این گناه است. مو غیبت را که استم گفتی یا وقت ختم شد سبب درباره غیبت عوامل فیکتورز آف غیبت را گفتیم، فیکتورز آف بیک بایتینگ میشه و نتایج را امپکت را گفتیم، عذاب‌های را که است اینا را گفتیم. آخرش منده چی؟ علاج. یعنی علاج را ما باید بگیم. علاج غیبت چیه؟ چطور ما میتونی از این مرض غیبت که خانه ها را خراب کرد، دوستی ها را خراب کرد، رشته داری ها را خراب کرد، یک اجتماع را از بین مبرد، درمان چیه؟ علاج چیه؟ گولی دیسپرین چیه؟ اینا شما زیاد این دستگیری پینودال میکنه. پینودالی غیبت چی است اصلا؟ این انشاءالله صحبت شد چون وقت ختم شد که غیبت است چیه؟ خداوند متعال عزیزان من بسیار کریم است، بسیار رحیم است، لطیفه بهانه‌جویی که شما گفتم میخواهیم طرفشی باید توجه کی نزانی من شبها کشید باز می‌کنیم 5 منت 4 منت که خدای کو خلوت کنیم، که خدای کو گپ بزنیم، که ولی خدا گپ بزنه. یکو امام را خصوصاً که امام زمان حتما روزی 5 منت که چی گپ بزنیم. مشکلاتشون حل میشه، درماندگیشون حل میشه، غمشون دور میشه، آرامیش میاد. که امام کو گاڑی رئیس ته گفتم دور کارشون دور است. منه گاڑی کو تو بجای از اینکه گانا گوش کنه انسان گو دیگه چیز جو گوش کنه، امام کو کس تیار کنه و امام کو گپ بزنه برای حل مشکلات، برای برآورده شدن حاجات، برای اتحاد و اتفاق، برای دوری از گناه، برای درک معرفت ماهی رمضان، برای ازای برادران که اولاد در خانیش اولاد شدن انشاءالله زود بنده خدا را دعا کردی الحمدلله 3-4 سال بعد همیشه خوشبختی‌های شد. امی دعاهای شما است جمعاً که دعا کنی برای دیگه کو قبول میشه انشاءالله. 5 مرتبه آیه مجیده میخوانیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء، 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 اما یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. پروردگارا به حق محمد و آل محمد حاجات جمله مومنین مومنات، حاجات این مجلس خواهران برادران، حاجاتشان را پروردگار خیر بفرما، مشکلات ازنا را حل بفرما، رزق و روزی ازنا برکت عنایت بفرما، کاروبار شی وسعت و برکت عنایت بفرما، رزق حلال نصیب از ما بفرما، امام زمان را از ما راضی و شاد بفرما، به ظهور آقای محمد آمدگی متعجیل بفرما. پروردگار مریضان اسلام، مریضه مد نظر خدایا به حق امام سجاد علیه السلام
शफा इनायत भी फरमा। भाई की औलाद अकरम औलाद सालेह या सालिहा इनायत भी फरमा। बराए तमाम अमवात गुज़श्तगान शुहदा मरहूम दादा गुज़श्ता रहिम अल्लाहुम्मा यक़रउल फ़ातिहा मअल इख़लास वस्सलावात।